مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. بیبی در خانه نشسته بود. علی اصغر گریه میکرد. من آب میخوام. بعد امام حسین اومد گفت علی اصغر چه شده؟ چرا گریه میکنه؟ بعد بیبی گفت که علی اصغر واسه هم گریه میکنه چون که آب میخورد. بعد امام حسین گفت علی اصغر رو بده به من ازش حفاظت میکنم. بعد امام حسین با علی اصغر رفت. بعد همه رو صدا کرد و گفت هارملا تو از علی اصغر چی میخوری؟ یکم آب چرا نمیدی؟ تو ازش چی میخوری؟ اون باهات چی کرده؟ اگه دشمنی هست با من بخور. بعد خرملا تیر به علی اصغر زد و شهید شد.